به نام خالق هستی، رازهای روانشناسی تاریک، فصل 17، مطالعه موردی بر عملکرد اصول روانشناختی تاریک. تد باندی. تد باندی یکی از مشهورترین قاتلان سریالی در جهان است. این شیطان شرور در کارنامه خود مسائلی همچون شکنجه، آزمایشات پزشکی بر روی افراد، ارتکاب قتل از طریق گرسنگی دادن و استنشاق گازهای سمی را به ثبت رسانده است. زندگی او از بسیاری جهات شبیه به کتاب راهنمای تبدیل شدن به قاتل سریالی است. یکی از مسائلی که در مورد تد باندی نظرها را به خود جلب می کند، علاقه‌اش به دیده شدن و تمایل وی به مصاحبه و ارائه دیدگاه‌های شخصیش درباره اطلاعات و جمع‌آوری شده مربوط به جرایم وی است. بیان مسائل غلوآمیز و گزافه‌گویی‌های رسانه‌ای همیشه بر جدیت جرایم بسیاری از مجرمان مشهور اثر گذاشته و جرایمشان را بیشتر و بزرگتر از آنچه واقعاً بوده است نشان داده. اما در مورد باندی چنین نیست. هر آنچه بیان شده است به صورت جنون‌آمیزی حقیقت داشته است. هیچ آمار دقیقی از تعداد کشته شدگان به دست تد باندی بیان نشده است. او را به قتل 30 نفر متهم کردند، اما خود معتقد است که تعداد کسانی که به قتل رسانده است به 100 نفر هم میرسد. هیچ کس از حقیقت ماجرا آگاه نیست و حتی بسیاری از تحلیلگران معتقدند که حتی خود باندی نیز دقیق نمی‌داند چند نفر را به قتل رسانده است. پس از اینکه باندی محکوم به اعدام شد، در مدت زمان پیش از اجرای حکم مطالب قابل توجهی در ارتباط با دلایل و انگیزه‌های احتمالی باندی برای قتل و همچنین شرایط فیزیکی، روحی و روانیش را ارائه شد. علاوه بر این، در بسیاری از تجزیه و تحلیل هایی که پس از مرگ باندی صورت گرفت، نیز تحلیلگران سعی کردند تا با بررسی دقیق جنایات این فرد و دستیابی به اطلاعاتی بیشتر در مورد او، پرده از راز یکی از مرموزترین قاتلان سریالی شناخته شده بردارند. بسیاری از روش‌ها و شیوه‌هایی که باندی به عنوان یک قاتل سریالی ضد اجتماع از آنها استفاده می‌کرد، در این کتاب توضیح داده شده است. اما بیایید پیش از آن که به سراغ تحلیل این فرد بر اساس آموزه‌های این کتاب و ارتباط آن با روانشناسی تاریک برویم، ابتدا به برخی از جنبه‌های بارز جنایات باندی بپردازیم. نحوه تحول و ارتقاء عملکردهای باندی یکی از ویژگی‌های برجسته وی در سابقه طولانی مدتش در ارتکاب به جرایم متعدد و قتل‌های سریالی است. باندی می‌گفت که وقتی برای اولین بار شروع به کشتن کرد، این عمل را بدون توجه، نامرتب و صرفاً بر اساس موقعیت پیش آمده انجام می‌داده است. اما او نیز همچون سایر افرادی که با تمرین در کار خود مهارت بیشتری می‌یابند، به مرور در این امر تبحر بیشتری یافته و به گفته خود دقیق‌تر، محتاط‌تر و به گونه‌ای روشمندتر عمل می‌کرده است. درک دقیق ذهن باندی امری چالش برانگیز است، زیرا این مرد توانایی فوق‌العاده‌ای در تحریف و تغییر واقعیت داشته است. توانایی او در پنهان کردن هویت واقعیش با ایجاد تغییرات جزئی اما گمراه کننده و توانایی در ارائه هر بیوگرافی غلطی که لازم می‌دانست را به واسطه اش قربانی را به دام بیندازد، باعث می‌شده او را عموماً با عنوان تغییر شکل دهنده خطاب قرار دهند.
روش‌های حیله‌آمیز باندی چنان ماهرانه و دقیق بود که او در هر شرایطی که قرار می‌گرفت انگیزه، روش و شیوه خاص همان شرایط را برای ارتکاب به قتل می‌یافت. در ادامه به ارائه خلاصه‌ای از نخستین سخنرانی‌های ارائه شده در ارتباط با یافته‌های تاریک روانشناسان در ارتباط با تد باندی می‌پردازیم. کتاب‌های بسیاری به طور موردی بر روش تد باندی تمرکز کرده و صرفاً در مورد او نگاشته و منتشر شده اند. اما شما می توانید به جای چندین ساعت وقت گذاشتن و پیدا کردن اطلاعات مربوط به او در کتاب‌ها و گزارشات مختلف نکات مهم و مربوط به روانشناسی تاریک ذهن او را در همین بخش مطالعه کنید. ناامیدی یکی از ویژگی‌های تاریک روانشناختی باندی بود. این امر را میشد در رفتار او با قربانیانش چه قبل از کشتن آنها و چه بعد از آن مشاهده کرد. رفتار باندی با این قربانیان نشان دهنده انحرافات او از لحاظ فیزیکی و هم از لحاظ روانشناختی است. از طرفی جذابیت باندی به عنوان یک مرد جوان از جانب همگان غیرقابل انکار بود. این یک ویژگی متمایز در افراد جامعه ستیز است که می تواند بدون داشتن هیچ احساس واقعی درونی خود را مجذوب و متمایل به یک فرد نشان دهد. باندی از لحاظ روانی فردی بی تمایل و سرد شناخته شده است و داشتن اختلال ضد اجتماعیش نیز این مسئله را تشدید کرده است. آنطور که خودش بیان کرده است، خانواده‌اش افرادی خشن و سرد بودند و احتمال می رود که برخی مشکلات او نیز مربوط به رفتارهای والدینش باشد. البته پیش از آنکه آنها را نیز به سادیستیک ترین و وحشیانه ترین شکل ممکن به قتل برساند. فعالیت‌ها و سخنان باندی همچنان نشان دهنده قابلیت و ظرفیت ذهن افراد جامعه ستیز برای درک محرک‌ها و پیشبینی تأثیرات حاصل از عمل در اطرافیانشان است. هیچ چیز نمی‌تواند این موضوع را روشن‌تر از سخنان خود باندی عصر روز قبل از اعدامش در حضور دکتر جیمز دابسون نشان دهد. باندی در روزی که پذیرفت با دکتر دابسون مصاحبه کند درست می‌دانست وی در حال مبارزه و راه اندازی کمپین‌های ضد همجنسگرایی است و صحبت‌هایش را درست به همان گونه و با همان محتوایی ایراد کرد که می‌دانست دکتر دابسون می‌خواهد بشنود و با این کار تمرکز او را از رفتار اصلی خیش منحرف کرد و شروع به صحبت در مورد مسائلی همچون اعمال شیطانی کرد که به هیچ شکی موجب جلب توجه دابسون که عضو قدیمی کلیسا و معتقد به دین مسیحیت بود میشد. باندی همچنین نشان داد که این ظرفیت را دارد که خود را به طور کامل از آن شخصیتی که به هنگام ارتکاب جرم به خود میگیرد جدا کرده و به شخصی دیگر بدل شود. او برای معین کردن مکان هر یک از اجساد نیز از سرنخ‌های مرموزی که تنها برای خودش مفهوم داشت استفاده می‌کرد. در ذهن فرد جامعه ستیزی همچون باندی که درکی از احساس گناه و خوب و بد ندارد، نشان دادن محل اجساد کودکانی که به قتل رسانده است نیز تنها وسیله‌ای برای کسب منفعت شخصی به حساب می آید. حتی بسیاری از افراد مجرم و جامعه ستیز دیگر نیز به نبوغ باندی در عملکرد منحصر به فردش اعتراف کردند.
بینش وی در مورد تکنیک‌های مدیریت قانون و فرارها به جا از دست قانونمداران در عصری که چنین مواردی کمتر از امروزه شناخته شده بودند، نیز دلیلی دیگر بر اثبات هوش بالای او و استفاده مخوفش از روانشناسی تاریک بوده است. علاوه بر این مسائل و با توجه به روش‌هایی که باندی برای شکنجه دادن قربانیانش استفاده می‌کرد و تصاویری که از اجساد آنان می‌کشید و همچنین این مسئله که به هنگام تعریف این اجرا خودش را سوم شخص مخاطب می‌کرد، می‌توان به این مسئله پی برد که وی علائم بر جامعه ستیزی دچار اختلالات شخصیتی دیگر همچون سادیسم و خودشیفتگی نیز بوده است. آلدورف هیتلر شباهت‌های زیادی میان ایده‌های سیاسی ماکیاولیستی بیان شده در کتاب شهریار به قلم نیکولو ماکیاولی و حرفه سیاسی آلدورف هیتلر وجود دارد. بنابراین میتوان این طور نتیجه گرفت که هیتلر خاص‌ترین تصویر ممکن از یک رئیس ارشد ماکیاولی معاصر را از خود به نمایش گذاشته است. بگذارید پیش از اشاره به برنامه‌های هیتلر برای ساخت آینده‌ای مبنی بر ماکیاولی گرایی به شباهت‌های میان ایده ها و اعمال ماکیاولی و هیتلر نگاهی بیندازیم. این جمله کتاب شهریار مبنی بر اینکه صلح باید در طول درگیری‌های بی‌پایان به عنوان یک آرامش کوتاه تلقی شود، نخستین پیوندی است که بین ایده‌های ماکیاولی و هیتلر میتوان یافت. هیتلر خود را وقف سیاحت‌های اکتشافی کرده بود و سرانجام قصد داشت کره زمین را تحت عنوان آرایش سوم تمامیت خواه خود قرار دهد. بنابراین هیتلر را میتوان نزدیکترین شخص به مفهوم رهبر جنگ بی‌پایان که در کتاب شهریار به آن اشاره شده بود دانست. به عنوان ماکیاولی از ایجاد و کنترل حقیقتی مشخص برای عملی کردن یک هدف سیاسی از پیش تعیین شده دفاع می‌کرد. به طور غیر رسمی آموزه اساسی هیتلر این بود که تمام یهودیان مستقر در آلمان را تحت تعقیب و آزار و اذیت قرار داده و در نهایت همه را نابود کند. عملیات پرچم دروغین یکی از وقایع مهمی بود که به هیتلر در عملی کردن این نسل کشی کمک شایانی کرد. اینکه آیا هیتلر این رویداد را متناسب با دستور کار ضد یهودی و ضد کمونیستی خود طراحی کرده است یا نه، مبحثی است که هنوز بر سر آن بحث است و به اثبات قطعی نرسیده است. اما شواهد زیادی نشان می‌دهد که او دقیقاً با همین اهداف این عملیات را پایه‌ریزی کرده است. صرف نظر از شرایط خاص آن زمان، این رویداد شاهدی قدرتمند بر این موضوع است که از استراتژی پرچم دروغین ماکیاولی برای دستیابی به هدفی کاملا متفاوت استفاده شده است. یکی از ایده های اصلی ماکیاولی و افراد ماکیاولی که از او پیروی می کند این است که دستیابی به قدرت به خودی خود هدفی با ارزش است. هر روشی که برای دستیابی و حفظ قدرت به کار گرفته می شود از نظر اصول رفتاری ماکیاولی موجه تلقی می شود. از لحاظ عملی در واقع خود شخصیت هیتلر مثالی روشن از مفاهیم بیان شده در این کتاب است. هیتلر
می توانست سیستم سیاسی و قلب و ذهن مردم آلمان را اداره کند و این کار را هم کرد. این امکان وجود دارد که هیتلر از آلمان نازی فرار کرده و به آرژانتین پناهنده شده باشد و باقی روزهای زندگی خود در جوار حامیان نازی سابق خود طی کرده باشد. البته این مسئله را نمیتوان اثبات کرد، اما تصوری محتمل است. حتی با وجود اینکه به صورت آشکارا بیان شد که او خودکشی کرده است، اما باز هم نمیتوان باور کرد که یک شخصیت ماکیاویلیایی به این راحتی دست از قدرت کشیده باشد. این ایده که شاید مهمترین و بارزترین شباهت و ارتباط میان هیتلر و ماکیاولی باشد، مردم همزمان باید هم شما را دوست داشته باشند و هم از شما بترسند. اما اگر قرار باشد که تنها یکی از این دو محقق شود، این که از شما بترسند بر این که شما را دوست بدارند ارجحیت دارد. نادیده گرفتن احساس از خودگذشتگی، عشق و حتی ستایشی که هیتلر برای مردم در آن زمان در الهام بخش آن بود آسان است. نزدیکترین اشتباهی که جهان پس از نافرمانی شیطان شاهد آن بود، نشان دادن هیتلر به عنوان مظهر حماقت بود. به هر حال هیتلر نیز در ایجاد واکنش‌های حاکی از عشق و ترس در دو مورد مهارت بسیاری داشت. برای درک چگونگی ایجاد این ترکیب عشق و ترس باید فیلم سخنرانی‌های هیتلر را تماشا کنید. حمایت کردن از سخنان پیشینتان حتی در صورتی که دیگر اعتقادی به آنها ندارید، یکی دیگر از ایده‌های اصلی است که از کتاب شهریار استخراج شده است. ماکیاولی تأکید می‌کند که حتی اگر سخنانتان واقعیت ندارد، باید آنها را به گونه‌ای بیان کنید که قابل باور و صحیح به نظر بیاید. هیتلر بینشی واقعی از چگونگی اجرای این مفهوم توسط چهره‌های دنیای واقعی با قدرت سیاسی ارائه می‌دهد. بیانات هیتلر عملکردی تجاری و وجهی شکوهمند و بسیار دشوار برای به حقیقت پیوستن داشت و به هیچ وجه واقع بینانه نبود. با اینکه هیتلر نتوانست از جنبه کلامی سخنانش را حفظ کند، اما موفق شد چهرهش را به عنوان فردی که در پی تحقق بخشیدن به حرفهای خود است محفوظ دارد. مفهوم ماکیاویلیایی یا جدا کردن واقعیت و تعهدات دولت به واسطه تأثیری روانشناختی و قابل ملاحظه، جلوه‌ای چشمگیر از جهان موجود به ما نشان می‌دهد. تقویت قدرت و خطرات ناشی از آن مفهوم ماکیاویلیایی دیگری بود که توسط هیتلر ارائه شد. هر کسی که در جستجوی وی در جهت هدایت آلمان به سمت رونق ملی خود مقاومت می‌کرد، به صورت نظام یافته‌ای از مسیر حذف می‌شد. او هر کسی را که در سر راهش قرار می‌گرفت را حذف کرد. هیتلر معتقد بود که باید دشمنان پیشین آلمان صاحبان ایدئولوژی‌های رقیب و یا گروه‌های قومی را از بین ببرد. هیتلر با همین روند توانست تا حدود زیادی ایده‌های خود را اجرایی کند. این ثابت می‌کند که در واقعیت حتی در دوران مدرن فلسفه ماکیاویلی نیز کارآمد است. استفاده و اشتیاق هیتلر به سادیسم آخرین مسئله است که در قلمرو روانشناسی تاریک به آن می‌پردازیم. هیتلر
در اداره اردوگاه‌های کار اجباریش واضح‌ترین نشانه است که وضعیت خصلت‌های مثلث تاریک در او را به طور کامل مشهود ساخت.